توی این ویدیو سوزن‌های تنبوردوزی و قلاب رو با هم دیگه بررسی میکنیم. مزایا و معایب هر کدوم رو بهتون میگم. دوستان ببینید این مدل سوزن هندی هست که نوک سوزنش به این شکله، یه حالت قلابی خیلی کمتری داره نسبت به اون سوزن‌های اصلی. دسته کوچیک چوبی داره و بسیار بسیار سبک هست. همونطور که میبینید سوزنش خیلی نرمه و کاملا انعطاف پذیره و کج میشه. نوک قلابش هم کاملا توی تصویر آوردم جلو که بتونید ببینید. در ضمن با قیمت خیلی کمتر اینو میتونید از خرازی‌ها تهیه کنید. مورد بعدی که ما برای تنبوردوزی ازش استفاده میکنیم و میشه باهاش تنبوردوزی انجام داد قلاب هست. این قلاب ها برای قلاب بافی استفاده میشه. برند تولیپ ژاپن هستش و سایز 14. این ظریف ترین سایز قلاب هست. نوکش رو ببینید اون حالت قلابی شکل رو داره، تقریبا مثل همون سوزن هندی هست. سوزن اصلی تنبوردوزی به این شکل هست دوستان که من توی ویدیوهای قبلی کاملا معرفیش کردم. نوکش کاملا حالت قلابی شکل خوبی داره، تیز هستش. این مدل نورگه هست و سوزن قبلی سوزن آلمانی هست. شکل قلابی سر اینها کاملا مثل همه، نوکشون تیزه. فقط سوزن آلمانی یه مقدار بدنه صیقلی تری نسبت به سوزن نورگه داره و دوخت باهاش راحت تر هست. سوزناشون هم انعطاف چندانی نداره و به وسیله اون پیچی که کنارشون هست سوزن واردش میشه و خارج میشه و نشون دهنده قسمت باز قلابمون هم هستش. دوستان ببینید با هر 4 تایی اینا شما میتونید تنبوردوزی انجام بدید. فقط با بعضیاش راحت تره، با بعضیاش سخت تر. بریم سراغ تست متریال. من با سوزن هندی چون خیلی نازکه تقریبا تمام متریال رو میتونم بردارم. منجوق و مروارید و پولک و ملیل شکسته و تمام متریال به راحتی وارد سوزن هندیمون میشه. و خب همونطور که میبینید طول سوزنش خیلی هم زیاده. در نتیجه موقع دوخت مقدار متریال خیلی بیشتری میتونید بردارید. حتی از اون سوزنهای اصلی تنبوردوزی هم متریال بیشتری توی این سوزنهای هندی جا میشه. این سوزنهای تنبوردوزی هم که خب قبلا بهتون نشون دادم و خب باید سایز ریزش رو شما بگیرید، یعنی سایز 70 ظریف‌ترین سوزنش هست که تمام متریال به راحتی واردش میشه و اصلا توش گیر نمیکنه. چه نوع آلمانی و چه نوع ترک برند نورگه هست، هر دو ظرافتشون به یک اندازه هست، سایزشون 70 هست و همه متریال هم توشون جا میشه. اما قلاب دوستان ببینید قلاب همونطور که دارید میبینید این از یه جایی به بعد ضخیم میشه و متریال ما نهایتا تا 2 سانت اول قلاب وارد میشه و خب ظرافت نوکش خوبه، همه متریال واردش میشه ولی تعداد متریال خیلی کمی شما هر بار میتونید بردارید و دوختتون رو انجام بدید. درست قلابا خیلی قیمت کمی دارن ولی خب واقعا بزرگترین عیبشون همینه که تعداد متریال خیلی کمی توشون جا میشه. همونطور که گفتم شما با هر 4 تایی میتونید تنبوردوزی کنید. فقط با بعضیاش راحت تره، با بعضیاش هم سخت تره. دوباره به صورت سریع جمع‌بندی میکنیم. سوزن هندی ارزون، سبک، سوزن بلندی داره، در دسترس تره ولی منعطف سوزنش و یک مقدار دوخت باهاش سخته چون سر قلابی شکلش خیلی انحنای کمی داره و اینکه نشانگر هم نداره و ما مجبوریم با علامت زدن روی اون قسمت چوبی قسمت باز قلابش رو نشون بدیم. خب قلابمون هم که خب خیلی اینا قیمت خوبی داره، خیلی محکمه، نوکش کاملا ظریفه، دوخت باش اوکی هست، منتها متریال کمی توش جا میشه. این بزرگترین عیبش هستش. شما 5-6 تا نهایتا متریال توش جا بدید. این 2 تا سوزن همیشه مورد تایید منه، شما دوخت راحت تری دارید ولی خب بزرگترین ایرادشون اینه که قیمت بالایی دارن. متاسفانه خیلی در دسترس نیستن، به سختی پیدا میشه و قیمت خیلی بالایی داره. ولی وقتی دستتون رو افتاد و خواستید حرفه‌ای تر دوخت انجام بدید من توصیه میکنم حتما از این مدل سوزن‌های آلمانی یا ترک تهیه کنید.
درباره قلابم یه نکته بگم، همیشه نگاه کنید این طرف باز قلابش سمتیه که برند قلاب حک شده. با این نشونه گذاری شما حین دوخت میتونید بفهمید که سمت باز قلابتون به چه سمتی هست. این خیلی موضوع مهمیه که توی اون یکی سوزن‌ها با اون پیچه مشخص میشه. روی سوزن هندی من به این صورت خودم با مداد روی بدن علامت زدم که حین دوخت متوجه بشم که سمت باز قلابش به کدوم طرف هست. فقط کافیه که قلق دوخت و با هر کدوم دستتون بیاد با تکرار و تمرین. بعد از اون میتونید با همشون دوختتون رو انجام بدید. در ادامه ویدیو دوخت با سوزن هندی و قلابو داریم. دوستان ببینید برای شروع برای دوخت با سوزن هندیمون به این ترتیب عمل میکنیم. نکته‌شو که بهتون گفتم خیلی اون انحناش کمه و این باعث میشه نخ شما بیشتر در بره حین دوخت، ولی بازم وقتی که تکرار تمرین زیاد داشته باشید دستتون راه بیفته این اتفاق براتون کمتر میفته. من اینجا دوختم رو روی حریر شیشه‌ای میزنم، ولی شما حتما روی تور کار کنید. طبق آموزشی که قبلا داشتیم با همون روند با همون تکنیک دوخت رو انجام میدیم. ببینید به این صورت نخو میپیچونیم و سوزن میاد بیرون. دقت کنید وقتی سوزن میره داخل جهت باز قلاب رو به سمت خودم هست و زیر کار نخو که بهش میپیچونم با یه فشار کوچیک به عقب به راحتی نخو میاره بالا. بهتون گفتم به خاطر اون انحنای کمی که داره یه مقدار نختون ممکنه که بیشتر در بره و نسبت به سوزن‌های آلمانی و سوزن ترک اینم بگم که موردی که داره اینه که ممکنه بیشتر به پارچتون گیر کنه. پس حتما اون فشار رو به عقب و توی کار با سوزن هندی خیلی بیشتر بهش توجه کنید و اولش قطعا براتون سخته ولی با ادامه دوخت دستتون خیلی راه میفته. در ضمن توی شروع کارتون مثل من همینجوری با نخ خالی دوخت بزنید تا یکم دستتون را بیفته و بعد هم متریال رو کم کم بردارید که کنترلش براتون راحت تر باشه. حرفه‌ای تر که بشید میتونید هم سریع تر بدوزید هم متریال بیشتری رو داخل سوزنتون بریزید. سوزن هندی همونطور که گفتم این سوزنش خیلی انعطاف پذیره. برای اینکه کج نشه و دفرم نشه سعی کنید فشار ملایم رو به عقب بدید که سوزنتون خیلی به چپ و راست خم نشه. خب بریم سراغ دوخت با قلاب. همونطور که گفتم قسمت باز قلابمون طرفی هستش که برند قلاب حک شده. شما اینو حالا توی قلاب خودتون هم احتمال بسیار زیاد به همین صورته. این هم انحنای نوکش تقریبا مثل همون سوزن هندی هستش. خب بریم برای شروع دوختمون. از این سایز دقت کنید، اگر که خواستید بخرید حتما سایز 14 یعنی ظریف ترین سایز رو بگیرید. سایزای بزرگترش اصلا به کار ما نمیاد چون متریال توشون نمیره. ببینید دوخته با اینم دقیقا مثل دوخت همون سوزن هندی و همون سوزن‌های آلمانی و ترک هست. به همین ترتیب میره زیر کار، نخ پیچیده میشه و میاد روی کار. قلاب چون خیلی سفته اون فشار رو به عقب و ما خیلی راحت تر میتونیم بهش بدیم و احتمال گیر کردن به پارچه‌اش خیلی کمتره. این موردی که داره اینه که نخ خیلی بیشتر از داخلش در میره وگرنه خیلی زیاد به پارچه‌تون گیر نمیکنه. میریم پایین، نخو میچرخونیم دورش با یه فشار رو به عقب میاد بالا. اینم حتما بدون متریال و با نخ خالی تمرین کنید. حتما هم برای تمرین از تور استفاده کنید. به جز تور ژاپن از هر توری که دارید برای تمرین میتونید استفاده کنید. چون آموزش با سوزن‌های آلمانی و ترک قبلا بهتون دادم دیگه اینجا اونا رو توضیح نمیدم. میتونید به ویدیوهای قبلی رو ببینید. شروع و پایان دوختم توی اونا گفتم بهتون به چه صورته.